رئیس اپل دانشگاه نخوانده، اپل ساخته بود. بسیاری کسا هستن که مکتب نخواندن، امروز میلیونرها هستن، بیلیونرها هستن. میخواین یک زندگی عادی داشته باشین. ما پانتون رها کردیم، امروز عاید ما بالاتر از دکتر، انجینیر، کسایی که دکترا در یک بخش گرفتن هسته. عاید ما دلاری است و هر دقیقه دلم شد هر جایی که بخوایم میتونم رفته، هر کاری که دلم شد همون کار انجام میدم. کارفرما بالای خود ندارم. خلاصه زندگی عالی و بدون مشکلات زیاد دارم که یک نفر برام باید تی کار انجام بده، کار نته. دلم تا هر وقت خواست خواب میکنم، اصلا دلم خواست کار میکنم، اصلا دلم نخواست هیچ کار نمیکنم. دلم زندگیم و عاید من بالاتر از کسی است که درس خونده. من امروز برای تو میگم که مکتب نرو، در صورتی که اگر تو میخوایی پولدار شوی. مکتب رفتن یک طرف قضیه است. من نمیگم که مکتب رفتن بد است. من فکتایی را برای شما میگم امروز که میتونه برای شما نشان بده که مکتب رفتن هدر وقت است برای شما. اگر در صورتی که شما میخواین پولدار باشین، میلیونر باشین، نمیفهم اینوستر باشین. فاکتور را براتون میگم، لطفاً گوش بکنین تا آخر ویدیو را، بعدش درک بکنین و بعدش مرا قضاوت بکنین که چرا من مکتب میگم خوب نیست و چرا دانشگاه را میگم وقت هدر کردن است. من سال سوم بود که از دانشگاه روسیه برآمدم و دیگه درس خاطر ادامه ندادم. چرا ادامه ندادم؟ به خاطر که فهمیدم و درک کردم که پول برایم با ارزش‌تر از کارم است و با ارزش‌تر از دانشگاهم است و من به خاطر پول میخواستم درس بخونم. و لطفاً به من نگوین که شما به خاطر پول درس نمیخونین. دکتر به خاطر پول درس میخونه، انجینیر به خاطر پول درس میخونه. هیچ دکتر و هیچ انجینیر برای تو رایگان معاینه نمیکنه در دکتر و هیچ انجینیر برای تو یک نقشه رایگان نمیده. چرا؟ به خاطر من درس خوانم، این قدر سال من باید وقتی که تو از من یک چیز میخوایی باید تو پرداخت بکنی. هیچ دکتر شما را رایگان عملیات نمیکنه. اگر شما بیمه هستین، اگر هر چی هستین، دولت و تکسی که شما تحویل میکنین پول از دکتر داده. هیچ دکتر حاضر نیست که شما را فی سبیل الله بیایه و معاینه کنه. شاید کمی از اونها وجود داشته باشه. هیچ انجینیر نمیخواد که تو را برای یک نقشه رایگان رسمی بکنه یا به کارت مدیریت بکنه. هیچ معلم بر تو رایگان درس نمیده. معلم مکاتب دولتی اگر بر شما رایگان درس میده به خاطر است که پدرها و باباکلانای ما کلشان تکس دادن تا امروز که او پول تکس دولت به معلمین بده تا ای که ما را درس. پس چی؟ پول. هیچ لابراتوار خون شما را تست نمیکنه تا ای که برش پول نتین و هیچ دواخانه برای شما ادویه یا دوا نمیده در صورتی که پول نتین. هیچ دانشگاه شما را قبول نداره تا ای که پول نداشته باشین. پس ببین همه چیز بالای پول میگده و تو دنبال پول دویده رایستی. تو پول مصرف میکنی که بری درس بخونی، تو پول مصرف میکنی که بری دانشگاه بخونی به خاطر که در آینده بتونی زیادتر پول درآمد داشته باشی. آیا دکتر پول از تو نمیگیره؟ میگیره. پس هدف دکتر چی بود؟ پول درآوردن در آینده. دکتر شده امروز، درس خوانده، 16 سال 18 سال 20 سال دکترای خود گرفته، نمیفهم فلان بسمدان، امروز معاینه کنه از تو پول درآمد داشته باشه. نامده ای که سر و کله مایتو رو ببینه، معاینه کنه و هیچ کاری در زندگی خود نکنه و بگه که من به خاطر آمدم دکتر شدم که من دکتری را دوست داشتم. نه خیر، تو دکتری را دوست نداشتی، تو پول دوست داشتی و یک کار عادی است. هر کس زحمت میکشه تا یک زندگی خوب برای خود بسازه. فامیلای ما برای ما میگه که برو بشین تو حتما باید دکتر شوی. چرا باید دکتر شوم؟ ما پدر من میخوایم نقاش شوم، من میخوایم مستری شوم، من نمیخوایم موتور بسازم، من میخوایم نمیفهم تریدر شوم، من میخوایم هر کاری دیگه که از اون شوم، من نمیخوایم دکتر شوم. چرا پدرای دکتر میگه؟ پدرایی که دکتر و انجینیر هستن اونا برات نمیگه که بچه‌م برو دکتر و انجینیر شو. اونا میگه که هر چیزی که خوش داری برو انجام بده، به خاطر که در بعض از مواقع اونا پای بردن که ما کدام راه را اشتباه آمدیم یا این که یعنی فهمیده هستن اونا، یا این که بگذار بچه هر کدام کار را که خوش داره دخترم یا بچه‌م انجام بده. ولی پدرایی که من بسیار احترام برشان دارم و عزیز هستن، افتخارم هستن و فقط اینا میخوایم بگویم که پدرایی که زیاد مثلا دانشگاه و دکترا و ماستری خود ندارن و یک چیز را انجام ندادن در سابق یا دکتری انجام دادن نتونستن، دکتر نشدن، انجینیر نشدن، امروز برای شما میگه که بچه‌م برو تو دکتر شو، به خاطر فلان نفر دکتر شده. حالا مگه ما چی کنیم که دکتر شده فلان نفر بچیش؟ ما چی کنیم که فلان نفر بچیش چی شده چی نشده؟ به من چی غرض؟ من نمیخوایم که اصلا شم، من میخوایم تریدر باشم، من میخوایم تجار باشم، من میخوایم که کار بکنم که مردم انجام نداده شه، من میخوایم اصلا بیکار باشم و درآمد داشته باشم. چگونه انجام دادم نمیتونی. پس پدرها و مادرها لطفا از شما خواهش میکنیم که اطفالتان نگوین که برو دکتر شو یا برو انجینیر شو که بچه خالد دکتر شده یا بچه مامایت دکتر شده. اونا اگه هدف دیگه دارن پول درآوردن و وقت هدف تو پول درآوردن هسته، بسیار راههای دیگه هست که
بدون دانشگاه میتونی پولدار شوی. رئیس اپل دانشگاه نخوانده، اپل ساخته بود. میخائیل جوردن کسی بود که مکتب نخوانده بود، بهترین بسکتبالر است. بسیاری کسا هستند که مکتب نخواندن، امروز میلیونرها هستند، بیلیونرها هستند. یگانه مثالایی بود که برای شما میگم. اینا با درس خواندن میلیونر نشدن، با درس خواندن پولدار نشدن. درس خواندن فقط وقتی برای شما موثر است، وقتی که شما یک زندگی عادی میخواین، وقتی که شما میخواین فقط یک زندگی داشته باشین، یک موتر داشته باشین، یک خانه، بعد از 30 سال بعد کارتان، پس برین درس بخونین، دکتر شوین، انجینیر شوین. دکتر کجا کار میکنه؟ در یک شفاخانه کار میکنه، معاش بسیار خوب داره. ولی صاحب شفاخانه کی است؟ سرمایه گذار است. کسایی که سرمایه گذاری میکنه شفاخانه را ساخته، تا ای که از دکتر استفاده کنن، تا ای که از نرس استفاده کنن، تا ای که از دوا فروش استفاده بکنن که پولدار خود بسازه. ببینین فرق بین دکتری و انجینری چقدر فرق میکنه. من نمیگم که اینا بد است، بسیار هم خوب است وقتی شما میخواین یک زندگی عادی داشته باشین، ولی یک زندگی مرفه با وقت زیاد، با اینکه پول زیاد داشته باشین، تا اینکه آزاد باشین، شما را نمیتونه مکتب و دانشگاه برسانه. به هیچ وجه شما را نمیتونه رسانده. به خاطر نمیتونه رسانده چون شما میشین برده، شما باز از 9 صبح تا 5 عصر باید کار بکنین. اگر کار نکنین کارفرمایتون از شما را از کار اخراج میکنه. اگر شما کار بکنین شما خوش نیستین، چون هر روز 9 صبح برو و 5 شام بیا. آخر ما پولایتون وقتی در اروپا و امریکا هستین حساب میکنین، تکس میگیره و کرایه خانه میگیره و کرایه فلان و بسمدان. یک وقت سهل میکنی که مای 400 یا 500 یورو در جیب تو مانده و هیچ کار هم انجام ندادی. باز ما شروع میشه، مای دیگه سال شروع میشه، در یک سال 2 موتور رخصتی میده اگه بسیار خوش چانس باشی. پس چی شد؟ من قدر مکتب خواندم، لیسانس گرفتم، دکترا را گرفتم، من نفهم ماستری را گرفتم، در آخرش هم معاش من $500 است. در حالی که یک تریدری که پانتون نمیخونه، یک تریدری که یا یک نفری که سرمایه‌گذاری بالای سهام کرده، یک نفری که نفهم خانه میخره میفروشه، یک نفری که دکانداری کرده، دکان داره و سوپرمارکت داره، عایدش از مکه بلندتر است. مثلا ما که درس خواندیم عاید از اونها از مکه بلندتر است. روزانه در کار خود هر وقت دلشان شد میره، نیست که از 9 تا 5 بره. پس من قدر وقت رفتم ضایع کردم، درس خواندم و هدف من پول است. من هیچ وقت درس نخواندم به یک انجینیر شم مردم رایگان درس بتم، یا نقشه برشم بتم، یا یک دکتر شم من مردم رایگان برم معاینه بکنم. پس ما آمدم که پولدار شم، ولی اون شخص دیگه در حالی که مکتب نخوانده یا بگیم بی سواد است، از من که پولدارتر زندگی میکنه، موتور لوکستر او داره، خانه لوکستر او داره، زندگی خوبتر از من که داره. پس فرق چی است؟ چرا ما اشتباه کردیم که رفتیم مکتب خواندیم؟ به خاطر که شما هدفتان معلوم نیست. هدف شما اگر این است که شما یک زندگی نرمال و آرام و با یک فامیل داشته باشین و بعد از 40-50 سال بعد در بانک شما 300 یا 400 هزار دلار آمریکایی یا 500 یا نیم میلیون دلار وقتی که شما پیر شدین باشه، پس بله شما باید مکتب بخونین، دکتر شوین، انجینیر شوین، برین لیسانس هم بخونین، ماستری هم بخونین، دکترا هم بخونین، از اون بالاترش هم اگه است لطفاً برین بخونین تا اینکه خوب زودتر پیر شوین و برین کار بکنین دیگه. فقط ربات تقدیم به جامعه شوین. و اگر میخوای پولدار شوی راه دیگه است. من نمیگم ترید بکن، ترید یکی از راههایش است که شما میتونید انجام بدین که من این کار انجام بدم، عاید من بالاتر از دکتر و انجینیر یا است. ولیکن من میخوایم شما را بگم بسیار کارهای دیگه است. شما میتونین اجناس خرید و فروش بکنین، شما میتونین بزنس های کوچک، شما میتونین شرکت های کوچک بسازین، شما میتونین شرکت های ترانسپورتی و نمیفهم بسیار کارهای دیگه است که شما میتونین یک کافه یا کافه جور بکنین، به مردم به فروش برسونین، یعنی یک برند برای خود جور بکنین، یک ماشین خانه مثلا نمیفهم کمپانی جور کنین که تولیدی است. حالا نمیگم که شاید بگی که والا من خب پول ندارم. خب وقتی پول نداری بجای از اینکه مکتب میایی خب امیر برو کار کن، 3-4 سال پول امیر کمپانی را پیدا میکنی. آخر برو به طرف ایده که داری. تو میخوای مثلا یک شخص باشه که یک چیز تولید میکنه، مثلا نفهم رب تولید میکنی، نفهم روغن تولید میکنی، هر چیزی که تولید میکنی اینا باور داشته باشین کسایی که روغن تولید کرده و رب تولید میکنه و شما این از دکان میخرین با مراتب از شما که پول دارتر است. اگر پرسان هم شاید بکنی یا مکتب لیسانس اکثر خوانده و دکترا یا دکتری را خوانده یا انجینری خوانده، ولی انجینری کار نمیکنه، آمده کمپانی ربا ساخته یا کمپانی روغن ساخته یا قیماق یا هر چیز دیگه، تو میری از پیشش میری میخری، او پولدارتر از تو هسته و تو برای او کار میکنی، موادایش از پیشش میخری. پس بجای ازی که تو بگویی که من سرمایه ندارم 4 سال دانشگاه میری که حالا فعلا دانشگاه در افغانستان 0
هیچ به دردت نمیخوره، به خاطر که نه دولت هست و نه اونجا کار هست که تو بتونی انجام بدی. پس تو چی میکنی؟ 4 سال عمر تا هست، هدفت پول است، برو پول کار کو، برو یک جای دست فروشی میکنی، برو یک جای دکان کچالو میفروشی، پیاز میفروشی، هر کاری که یاد داری انجام میدی تا اینکه پول سرمایه جور کنی و سرمایه تا سوستا در گردش بدی تا اینکه بعد از 10 15 سال دانشگاه اگر نخوانی ولی پول داتر از کسایی هستی که دانشگاه خواندن. پس چرا من باید برم دانشگاه؟ طبیعی است که من نمیخوام دانشگاه برم. با خودم رها کردم دانشگاه را به خاطر که من میخواستم برم پولدار شوم. من روابط بین الملل میخواندم که من یک سیاست مدار شوم، ولی آخر فهمیدم که من نمیخوام سیاست مدار شوم. در وطنی که من هستم سیاست مداری اصلا ارزش نداره. سقوط کرد وطن دیگه، ارزش نداره که من سیاست مدار شوم. من نمیفهم و برم من نمیفهم قاتل باشم و فلان و بسپدام. نمیخوام باشم. من میخوام پولدار باشم. من میخوام مشهور باشم. چی کار بکنم؟ ترید انجام میدم، ترید میکنم، درآمد من بالاست. فعلا هم شما که ویدیو میبینین یک کم شهرت هم پیدا کردیم، خداوند برم داده و شما مردم بر من عزت بخشیدین. خلاص من این چیز از خدا میخواستم انجامش دادم. چقدر سال زحمت کشیدم؟ 8 سال 9 سال زحمت کشیدم بابت از اینکه امروز اینجا برسم. در مکتب اول نمره صنف بودم، بعد از اوش میرفتم دست فروشی کار میکردم تا اینکه خرج و خوراک خدا به دست بیارم. خیلی سخت بود، شرایط خیلی سخت بود، شرایط آنقدر سخت بود که یگان روز من میشینم، یگان روز نه که هر شب میشینم و فکر ازی هستم که گذشته ما چی بود و هیچ وقت انگیزه ما از این خاطر از دست نمیتونم. به خاطر گذشته سخت را که دیده بودم میفهمم که پول چقدر ارزشمند است و به خاطرش چقدر باید کوشش بکنم. هر شب خدا شاهد که در موردش فکر میکنم. هر شب در کلمه که باید تو پولدار باشی. پولدار اگر نبودی امروز هستی، فردا باشی و تا وقتی که میمریم پولدار باشی. من میخوایم اگر بمرم، اگر بگی که زندگی کوتاه است، زندگی نمیفهم به خاطرش ارزش نداره که قرار بری، من میخوایم که ثروتمند از دنیا برم. من میخوایم تا وقتی که پول دارم کمک بکنم افرادی که نیازمند هستند. من میخوایم تا وقتی که پول دارم فامیلم، خانمم، هر کسی دیگه که دور پیشم هست، البته که من عروسی نکردیم، اگر هر کسی که دور پیشم هست باید بهترین زندگی را داشته باشن. پدر مادر همگی بهترین زندگی را باید داشته باشه. من کوشش میکنم که اونا زندگی خوبتر داشته باشه. حالا اگر مردم بمرم، اگر نمردم نمرم، ولیکن تا وقتی که زنده هستم زندگی خوب باید بکنم. انتخاب به دست شماست. شما میخواین پولدار شین یا میخواین یک زندگی عادی داشته باشین. هیچ گاهی وقت زندگی عادی داشتین طرف پولدار شدن، طرف ایده های جدید، طرف تکنولوژی، طرف کارهای جدید نرین. ریسک نکنین هیچ وقت. و هر زمانی که خواستین زندگی آرام و زندگی سطحی داشته باشین، پس بفرمایید دکتر، انجینر، معلم، لیست از بالا هست. نظر به ماشاشان انتخاب کنین کدام ماش برای شما اوکی است. بعدش از اون لیست انتخاب کنین که با کدامش شما علاقه دارین و کدامش هم میتونین پیش ببرین. پس از این حال تصمیمتون بگیرین لطفاً. میخواین پولدار باشین یا اینکه میخواین برین و یک زندگی عادی آرام مثل میلیون ها نفر داشته باشین و مثل ربات کار بکنین. اگر خواستین تریدینگ یاد بگیرین، داخل پلیلیست 0 تا 100 ما شوین، یاد بگیرین تریدینگ چی است. حداقل سرمایه گذاری را یاد بگیرین. اگر ترید یاد نگرفتین، یک چیز پول اگر دارین، میتونید با سرمایه گذاری پولایتون از تورم دور نگاه بکنین. یا اگر خواستین که زیاتر یاد بگیرین، پلیلیست 0 تا 100 که دیدین، پلیلیست صرافی‌ها را ببینین، بعدش پرایس اکشن به سبک سنو 016 را ببینین، بعدش همین قسمی اساسا شما آماده میشین به یک سرمایه گذار شوین. تا چی وقت ما کورکورانه پیش بریم و هیچ کس برای ما گپ نزده و همگی میترسه از اینکه اگه ما بگم مکتب نمیرم، خب ملت میخورم در خانه که من مکتب نمیرم. اگه بگم مکتب بد است، کلگی مرا داو میزنه. به خاطر کونال مکتب خواندن پشیمان شدن. امروز بسیاری کسایی که مکتب خواندن کار ندارن، بیکار هستن. بسیاری کسایی که پانتون خواندن بیکار هستن. بسیاری کسایی که دکترا دارن بیکار هستن، کار نمیکنن. اگه برش بگی که دانشگاه به درد نمیخوره که مشت میزنی تا تو چطوری گپ میزنیم؟ 10 سال عمر من ضایع کردیم خیانی به ایمان است. اختیار به دست شماست. شما میخواین پولدار باشین، شما یا میخواین زندگی عادی داشته باشین. من هیچ گاهی مخالف مکتب و دانشگاه نیستم. من فقط به این فکر هستم که من میخوایم پولدار باشم و نمیخوایم از راه دکتری و انجینری و پولدار شم. من میخوایم از راه دیگه چیز پولدار باشم. حالا هر چیزی که هست. شب و روز خوب و خوش داشته باشین. الله نگهدار همه شما.